سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما امروز اومدیم به یکی از قدیمی ترین محله های تهران، اومدیم به محله امامزاده یحیی که یکی از اولین مناطق تهران به حساب میاد. خیلی این منطقه قدیمی هستش، تا حالا از اینجا ویدیو نگرفتیم. حالا جلوتر بریم میتونید خونه ها و مغازه قدیمی رو ببینید. میخوایم اینجا رو با هم دیگه ببینیم و به شما هم این منطقه رو نشون بدیم. امیدوارم که مثل همیشه از دیدن این ویدیو لذت ببرید. محله امامزاده یحیی تقریبا میتونم بگم در مرکز تهرانه، خیلی نزدیک به بازار اصلی تهرانه و اسمش هم که مشخصه به خاطر وجود امامزاده‌ای به نام یحیی هستش که دقیقا در سمت چپ من امامزاده قرار داره و یک درخت چنار 900 ساله هم درون این حیات امامزاده هستش که الان متاسفانه نتونستیم بریم اینجا رو بهتون نشون بدیم، ولی یکی از جاهای تاریخی تهران همین امامزاده یحیی هستش که هر وقت اومدید میتونید بیاین این محله رو ببینید. یکی از خوبی‌های این محله این هستش که مکان‌های دیدنی و تاریخی زیادی داره. یکیش خانه قدیمی کاظمی هستش و یکی هم مثلا خانه قوام الدوله. الان اینجایی که ما داریم بهش میرسیم خانه کاظمی بهش میگن که موزه تهران قدیم هم نام دیگرش هستش. بریم داخلش رو بهتون نشون بدیم. این حیات زیبای خانه کاظمی هستش که ورودی هم نداره و رایگانه، هر وقت بخواید میتونید بیاین و به راحتی ببینید.
خونه کاظمی مثل خونه‌های تاریخی دیگه توی تهران و ایران فوق‌العاده زیباست. یک سری المان‌های خیلی قشنگم داره، مثلا مثل این شومینه قدیمی و یه فرش نفیس ایرانی هم اینجا هستش که دیگه خودتون میدونید فرش ایرانی در جهان زبان زده خاص و عام هستش. ببینید چه طرح و نقشه و تار و پودی داره که فوق العاده زیباست. راجع به خونه کاظمی هم بهتون بگم که حدود 100 سال قدمت داره، در دوره قاجار ساخته شده و دقیقا شما میتونید معماری قاجاریه رو در اینجا حس کنید، مخصوصا این پنجره ها و شیشه های رنگی فوق العاده زیبا. همونطور که بهتون گفتم این منطقه خیلی نزدیک به بازار تهرانه، خیلی نزدیک به خیابون 15 خرداد هستش که به راحتی میتونید برین و از بازار تهران و حالا اون مکانهای دیدنی که اونجا هستش دیدن کنید، اونا رو ببینید. حالا ما هم یه سر به بازار میزنیم که اونجا رو هم بهتون نشون بدیم.
الو یه چیز خیلی جالب که الان دیدم، یه حموم قدیمی اینجا هستش که بهش میگن گرمابه. قدیمی‌ها کاملا به خوبی با گرمابه و حمومای قدیمی آشنا هستن. دقیقاً دارید میبینید که برام جالبه که هنوز هم که هنوزه داره اینجا کار میکنه و فعاله و مردم میان و استفاده میکنن، چون دیگه اصلا توی جای دیگه تهران اصلا گرمابه و حموم قدیمی همه دیگه جمع شده. برام خیلی جالب بود.
دوستای عزیزم، همراهان همیشگی، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونیم که مثل همیشه از ما و ویدیوها حمایت میکنید. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتونم باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.